نفیر ربنای غم از آن به وقت انزوا، نمازهای وحشت از جنازه های سایه ها. ببین شبان گریه را در ابتدای نامه ام، نمیرسم به انتها که خسته از ادامه ام. به نام چشم های تو، به حرمت نگاه تو، به سجده میرود قلم به سمت قبلگاه تو. دوباره می نویسم از شکنجه های روزگار که خسته می کشد مرا به پای چوبه های در. به درد می نویسمش، به آه تا بخوانیم، بخواه تا بگویمت امید زندگانی. زمانه میبرد مرا به پرتگاه زندگی و بسته دور گردنم همیشه یوغ بردگی. شبانه کوچ میکنم به سرزمین خاطرت، به خاطرت شدم شبی پرنده مهاجرت. دوباره دیو قصه ها خزید لای دفترم، تمام شعرهای من شکست پیش باور. سکوت میکنم ولی غمی به قدر آسمان، ببین که زخم میزند به بند استخوان. به بغض واژه ها قسم که بی تو لال میشوم، منی که منزوی ترین غزل سرای عالمم. شبانه زوزه می کشد سکوت سرد این اتاق، شبیه گور می شود فضای خالی تنم. هزار سایه می دوند به سمت روشنای چشم و می خورند چنگشان به آخرین تپیدنم. جهان کشانده است مرا به مرز بی پناهیش و حلقه کرده گردنم تناب این تباهیش. دوباره مرگ می چکد ز سقف های بی پناه و رد خون کشیده می شود به روی گردنم. شبی به وحی می رسد صدای زجه های دور که می دمد هراس را به لحظه لحظه بودنم. فرار می کنم ولی جهان نشسته رو به رو، شبی به آینه شده مقابل شکستنم. فرار ممکن است اگر مسیر وا شود ولی جهان نشسته رو به رو بدون ذره‌ای خطا. سکوت می کنم ولی قیامتی است در گلو که می کشد مرا به سمت مرگ خیشتنم. و خسته تر ز هر نفس، شکسته تر ز هر نگاه که جا گذاشتم خودم میان این همه تباه. و در غبار سرد شب میان این هجوم درد نفس دفن می شود به زیر سقف بی پناه. به بغض واژه ها قسم رسیده آخرین نفس، منی که شعر می شدم به مرگ خود رسیدم. زیر باران گریه کردم، بلکه باران شوید از قلبم گناهم.